8 هفته مونده به مسابقه آرنولد کلاسیک و این آپدیت زیبا از سامسون داوودا. روز گذشته این آپدیت جدید رو از درک لانسفورد داشتیم. امروز سامسون داوودا تلافی کرد، یه آپدیتی از خودش گذاشت و خواست که از قافله در واقع عقب نمونه. خبرگزاری ها خیلی زوم کرده بودن روی درک لانسفورد. سامسون داوودا خواست توجه همه رو به سمت خودش جلب کنه. خیلی زرنگه بچه‌ها تو این داستان. ببینین اصلا نمیذاره یه روز بیشتر فاصله بخوره بینش. صحبتی هم که کرده بود خیلی جالب بود. اومده بود گفته بود که من قابل شکستم، شکست کسی میتونه منو شکست بده، ولی تو مسابقه آرنولد کلاسیک نفر اول من میشم، نفر دوم میشه اندرو جک، نفر سوم درک لانسفورده. به نوعی اومده گفته من غیر قابل شکستم، ممکنه منو شکست بده مثلا درک لانسفورد، ولی پیش بینی کرده درک لانسفورد گذاشته نفر سوم. به هر حال اینم از ریزه‌کاری‌های سامسون داوودا هست و جنگ در واقع میشه گفت که اعصابی که راه انداخته. جای دیگه هم اومده گفته که کی گفته که نمیتونم حجم بیارم، همزمان کاندیشن خوبم داشته باشم. این داره برمیگرده به داستان میلو سارسف در واقع که این حرفا رو زده بود. میلو سارسف اومده و صحبت کرده بود که سامسون اگه حجمش بیشتر از این بشه کارت و کاندیشنش رو از دست میده، ولی الان داریم میبینیم که بیش از 320 پوند وزن بدنشه و این کات و کاندیشن خیلی مناسب و نسبتاً داره و گفته بعد اگه مربی خوبی داشته باشی این قابل انجامه و ممکنه. این رو داره به نوعی به میلو سارسف در واقع گوشه میزنه که من با زنم دارم بهتر میشم از زمانی که با تو بودم و خب به کسی هم پوشیده نیست. واقعا یه تغییر کلی تو بدن سامسون داوودا تو این 1 سال اخیر از آرنولد کلاسیک انگلستان به این بر جاری شده و کاملا مشخصه که سامسون یه تغییرات اساسی تو بدنش انجام داده. به هر حال یه بار یادم زمان میلو سارسف گفته بود من بخوام تو وزن 300 پوند خودم برسونم برام خیلی سخته، ولی الان داریم میبینیم که با 300 پوند میاد مسابقه میده و وزنش 320 330 پوند، یعنی یه چیزی نزدیک 134 کیلو موقع مسابقهش هست. باید ببینیم تو آرنولد کلاسیک چه اتفاقی میفته. خب بریم سراغ آپدیت بعدی از کارلوس توماس جونیور. بچه‌ها این فیگور رو امروز منتشر کرد کارلوس. ببینید چه بدن زیبایی داره، چقدر عضلاتش گرد و قشنگه، منو یاد فیل هیس میندازه. کم سن و سالم هست، تقریبا میشه گفت تازه حرفه‌ای شده. سال گذشته 2013 2 سال پیش در واقع 1 سال و نیم پیش یه مسابقه تگزاس پرو داد 2023 رو که اونجا مقام سوم رو کسب کرد. برای اولین مسابقه حرفه‌ایش خیلی خوب بود، به هر حال تجربه‌ای هم نداشت، ولی بچه‌ها روز به روز داره بهتر میشه. کارلوس توماس جونیور میتونه وایلد کارت و در واقع بلک هورس مسابقه آرنولد کلاسیک باشه. بعید نیست که ایشونو ما توی تاپ تری حتی ببینیم. باید ببینیم چه اتفاقی میفته، آیا میتونه کاندیشن مناسب خوبی بیاره. مربیش بچه‌ها پاتریک تور حالا من زیاد قبولش ندارم، شما خودتونم بهتر میدونین، با منم یکم زاویه داره، منو بلاک کرده، ولی خب مربی هست که میتونه کاتو کاندیشن مناسب رو بیاره برای ورزشکاراش. من فکر میکنم اگه بتونه با همین حجم بسیار زیبا و گردی قشنگی بدنش داره کات مناسبی بیاره، واقعا میتونه به یه وایلد کارت تبدیل بشه در مسابقه آرنولد کلاسیک اوهایو و حتی تو 3 نفر اولم بیاد. دوست دارم نظرتون رو بچه‌ها راجع به کارلوس توماس جونیور به من بگین. این بدن بسیار زیباست و مطمئن هستم که با این حجم و زیبایی که داره میتونه جزو ستاره‌های مسابقات در سال 2025 بدنسازی باشه. به هر حال ستاره امسال ما مطمئنم بعد از مارتین فیتزواتر میتونه ایشون باشه. حتی گودویتور هم داریم که راجع به ایشون هم صحبت میکنیم. نسل و خون جوانی توی رگ مستر المپیا و دنیای حرفه‌ای NPC داره دمیده میشه. از این طرف ما بهروز تابانی رو داریم، کارلوس توماس جونیور رو داریم، گودویتور رو داریم و
دیگران که بدنی بسیار عالی دارن. مارتین فیتزپاتر رو که دیدین بچه، سال گذشته اومد بدون ادعا و مدعا نفر 4 مستر المپیا شد، جایی که با درک لانسفورد مقایسهش کردن و حتی وسط هادی و درک گذاشتنش. خب بریم سراغ آپدیت بعدیمون که کسی نیست جز گودویتو. گودویتو بچه ها دیگه به کسی پوشیده نیست که ایشون هم یکی از جوانای جویای نام هست. سال گذشته ایشون هم 2 بار ترای کرد که جواز المپیا رو کسب بکنه. بار اولش مسابقه آرنولد کلاسیک برزیل بود، همین مسابقه که داریم با هم میبینیم. میخوام یه نکته رو بهتون توجه بکنم. این مسابقه آرنولد کلاسیک برزیل حجم بدنش رو در نظر بگیرین با مسابقه بعدی که حدوداً یه ماه و نیم بعد برگزار شد توی دیترویت پرو. میخوام ببینین چقدر فرق کرد حجم بدنش. اینجا در مسابقه 3 شد، اولین مسابقه حرفه‌ای که داد، و در مسابقه دیترویت پرو 2 شد، جایی که مارتین فیتزپاتر اول شد و گودویتو نفر 2 شد. ببینید چقدر فرق کرد تو این مدت. بدنی که اومد یه شلاقی خورد توی مسابقه آرنولد کلاسیک برزیل و بعد با چه آمادگی بالایی اومد اینجا با یه اختلاف امتیاز به مارتین فیتزپاتر باخت. و جالبه که دیگه مسابقه‌ای نداد، تلاشی نکرد برای ورود به مستر المپیا. رفت آماده سازیشو شروع کرد، رفت دوران حجم و منتظر بودیم به هر حال یه مسابقه رو بیاد، ولی آپدیت هایی که میداد همش تو حجم بود. تا ببینیم چه اتفاقی برای امسال میفته. بریم سراغ اندرو جک. بچه‌ها اندرو جک تمام سیلندرهای موتورش داره کار میکنه، در واقع میشه با تمام توان موتورش رو روشن کرده، داره کاری میکنه که بتونه اون بدن تگزاس پروی سال 2024 رو که تمام دنیا رو شگفت زده کرد، با 300 پوند 299 پوند اومد روی استیج، در واقع 132 کیلوگرم وزن اومد روی استیج و خودشو آماده کرده بود برای قهرمانی و این کارم کرد. بدنی بسیار زیبا، کاتو کاندیشن خوب. همون موقعی که باسکول رفت با لباس بود خیلی ها میگفتن ایشون اندرو جک نمیتونه اون کات مناسب رو با این وزن داشته باشه، ولی وقتی ما بدنش رو استیج دیدیم واقعا همه لذت بردیم. یه سر و گردن از رقبا بالاتر بود، کاملا مشخص بود، با قد بلندی که داره. مونالیزای پرورش‌اندام نشون داد که هر کاری براش انجام شدنیه. ولی نکته جالب اینه که این روزها در واقع میشه آرامش داره تمریناشو مرتب انجام میده و بسیار منظم. خودش گفته من میخوام کاتو کاندیشن مناسبی بیارم، حجم به اندازه کافی دارم، وزن خوبی دارم، میخوام کاتمو زیادتر بکنم. در واقع میخواد حجمشو بچه‌ها حفظ بکنه، با کاتو کاندیشن مناسبتر بیاد به جنگ سامسون داوودا. توی مستر المپیا سامسون داوودا با اندرو جک مقایسه نشدن، چون خب کالوت اول ایشون کالوت دوم بود نیاوردنش، ولی در مسابقه آرنولد کلاسیک این فرصت رو داره که کنار سامسون داوودا بیسته، فیگور بگیره و قابلیت‌ها و برتری‌های خودش رو به نشون داورا در واقع بده و ببینید چه اتفاقی خواهد افتاد اگه بتونه بدن سمت راست همینطور که دارین می‌بینین تگزاس پروی سال 2024 رو روی استیج بیاره یا حتی بهتر از این. من میگم کار سامسون داوودا مشکله. حالا به هر حال باید ببینیم چه اتفاقی خواهد افتاد. دوست دارم شما هم نظراتون رو به من بگین. بریم سراغ نیک واکر. نیک واکری که از هادی چوپان سنگین زدن رو در واقع یاد گرفت. البته به اندازه هادی چوپان سنگین نمیزنه ولی قدرت بدنی خوبی داره، جوون هم هست، 31 سالشه، هنوز قدرت جوونی در رگاش هست. باید ببینیم چی کار میکنه. تمام طرفدارا که ازش ناراضی هستن به نوعی از سال 2023 و 2024 که در مسابقه مستر المپیا شرکت نکرد. سال 2023 که یه 10 روز مونده بود به مسابقه همسترینگش پاره شد، میخواست مسابقه بده به گفته خودش، ولی خب دکترش منعش کرده بود و سال گذشته هم که دیدین بدنش پاسخ نمیداد. حالا بابت شاید داروهای زیادی بود که استفاده کرده بود، ولی کلن بی خیال مسابقه شد. سال 2024 تنها مسابقه که تو این 2 سال داده بود همین نیویورک پرو بود که کنار مارتین فیتزپاتر قرار گرفت
یه برد شکننده با 1 اختلاف امتیاز. البته خب اون 1 اختلاف امتیاز هم براش کار کرد، به هر حال تونست قهرمان بشه. همونطور که میدونین مارتین شرکت کننده ضعیفی نیست. شاید اون موقع مارتین یه مقداری اسم و رسم نداشت، ما یه مقداری بهش پرداختیم تو مسابقه دیترویت پرو، اگه یادتون باشه قهرمان شد و من اونجا گفتم ممکنه ما آینده خیلی روشنی، همین حرفایی که دارم برای کارلوس توماس جونیور میزنم اون موقع برای مارتین فیتزپاتر زدیم. به هر حال نیک واکر تمرینای سنگینش رو حسابی داره انجام میده. 2 مسابقه مورد نظرشه، پیتسبورگ پرو و نیویورک پرو، که هر 2 با مارتین فیتزپاتر میخواد رقابت کنه. باید ببینیم در این رقابت آیا میتونه به راحتی مارتین از پیش رو برداره. اگه این کارو بکنه قطعا ما میدونیم که ایشون میتونه توی تاپ 4 مستر المپیا قرار بگیره. بریم سراغ مایک سامرفیلد و آپدیت هایی که روزانه میذاره. اینجا با یکی از یارای تمرینیش در واقع فیگور شکمش رو دیدیم. مارتین خیلی خوبه در این حجمی که داره، چه کات و کاندیشن مناسبی داره و واقعا قابل تحسین. مارتین استایل بسیار زیبایی داره و مطمئن هستم که میتونه قهرمان آرنولد کلاسیک بشه و حتی شاید بتونه جانشین خیلی خوبی برای کریس بامسد. اینجا اون کات و کاندیشن رو ببینین، تو این حجم کات و پاشو بچه ها ببینین، اون پر روی عضله کوادش کاملا مشهوده. دوست دارم شما هم نظرتون رو راجع به مایک سامرفیلد بدین. از بدنهای شیک و زیباست، همینطور که دارین میبینین. هرچی آدم نگاه میکنه بدن ایشونو واقعا خسته نمیشه. به هر حال من فکر میکنم ایشون اگه تصمیم بگیره بمونه در کلاسیک فیزیک میتونه جانشین خوبی برای کریس بامسد باشه و چند سالی قهرمان این دیویژن. این از برنامه امروز فیتکن. امیدوارم از برنامه ما خوشتون اومده باشه. اگه بار اول از ما رو میبینین سابسکرایب کنین، لایک و کامنت فراموش نکنین. مراقب خودتون باشین تا برنامه بعد. خدا نگهدار همتون.